دوستان برادر السلام علیکم. ما آقا کاظم اور د یوټیوب چینل خوش شما رو خوش آمدید میگم. ایچ ما موجود هستم کدی نسیم جاوید صاحب و نسیم جاوید صاحب را شما میشناسین که بسیار قابل، بسیار معلومات، نالج وغیره دیگه پور هستن. اینا ذات از اینا که هستن نالج وغیره دار ټاپیک کی کدی زنا آدم کب دی نسیم جاوید صاحب که است ورته اند مرسانن دیگه امروز ما حاضر شدم پیش از اینا که تاریخی آزره دبلی ازی که است ما از اینا پرسان کردم چرا که بعضی مردم موقع که آزره که نسل ترک است، بعض موقع از منگولیا است، دیگه مختلف گبا که است دیگه صحیح چی است، آزره از کجا آمد، وجود چی است. از نسیم جاوید صاحب پرسانین. سلام علیکم سر. و علیکم السلام. سر چی میگین شما درباره تاریخ آزره که آزره از کجا آمد، چی معلومات دارین سر شما درباره ازی؟ آقای کاظم بسیار زیاد تشکر که شما کنجکاوی منین، تلاش دارین و ما سلام پیش منم ای کوششای شما را که این چینل بسیار در خوبصورتی در بسیار خوب انداز شما چرانده رهی هستین کاظم ویلاگ را و خصوصا در بابت تاریخ آقای کاظم شما گفتین البته لطف شما یا کرم شما یا که شما مانیتر میدونی که ما در بسیار موضوعات مفهمم مگر من آنم که من دانم. بهرحال آزره تاریخی ازی بسیار تاریخ نگارا مختلف نظرات پیش کرده. تیمور خانوف است منیزی تاریخ هزاره را که حسن رضا چنگیزی در اردو ترجمه کرده. دیگه سید جواد موسوی لیکه کرده، حسن پویا که کتاب نوشته کرده برای تاریخ هزاره. دیگه چند میتر تاریخ را که ما از نظرم تیر شده. بهرحال تر دقیق خود از ما یگو محققی تاریخی نیستم که تحقیق کردایی رگو چی بودم. بهرحال دوستا هست که نه تحقیق کردایی است برای نژاد آزره، نسل آزره، تاریخ آزره که ای از کجا بوده، از کدام نسل بوده، از کدام قوم بوده. بهرحال مطابق کی کتابی تیمور خانوف ای مگه ای بسیار قدیم ترین نسل است که در منی بامیان در گیدگوشه بامیان اینا آباد بوده و اینا رو هوزولا ما گفته بوده. ای هوزولا که است هوزولا یک کلان دل هو دل است، زولا کلان یک مشت قدر یک مشت وری دل دیگه امی د ذهن از مندک دیگه اینا منی زی ای مخلوط از ترک و مغول است ای نسل که ای ترکایی جو بوده یک بعضی خزری که مگه خزر که ای لفظ ازو بوده یک دیگه تاریخ نویسا که بلی زی مقیده داره ای چند چی داره نظره است بلی زی که در بابت تاریخ آزره کی آزره از کدام نسل از کدام قوم است. دیگه خزر اونا کسا مگمی لفظ بوده ازی کسا استی استم دایی هزاره جور شده. دیگه ای حوزولام کسا و ای لفظ بوده استی استم دایی هزاره جور شده. دیگه اینمی است باز یک بسیار جدید کی را برای آزره ایرا یک مایر خود قبول ندارم و ای غلط هم است که مگه هزاره از نسلی چنگیز خان بوده و اینا کسا منگولا بوده. اینا چنگیز خان چون که 100 فوج خرور صدا مو گفته ده، 1000 فوج کی دسته بوده ده او هزاره مو گفته ده. ای ازو بقایا ازو است ای بالکل غلط است. چرا که منی کټه ثبوت ازی است که منی منگولیا برای 100 که است هزاره استعمال نمیشه. 1000 لفظ که است ای منی پرشین است، منی دریه د منی منگولی زبان که سر منگن مگه خیال می 1000 صحیح دیگه او 1000 منی منگولی زبان استعمالش نمیشه. دیگه ایرا امو متعصب پشتون بادشاہ یا پشتون سلطنت کی نام نام خراسانی عظیم را کی چینج کردن نامی افغانستان دیگه چون که اینا آلی خودی پشتونا اینا خودی بومی نسلی افغانستان نیه بلکه بومی نسل یا مکونترین نسلایی که در منی افغانستان زندگی مونه اینا هزاره و ازبک است. تاجیکام که تاجیکستان افغانستان سمت این پشتونا کی بوده. اینا از کوی سلیمان بوده و تاریخ از نارم بسیار تاریخ نگارا که نوشته که اینا مگه یگو یهودیا یک قبیله زنا یک چند قبیلهش که گم شده اونا آفریدی و فلانی که اینا آمدن اینا در خیبر یا خیبر پختونخوا که مگه اینا بیشتر طرفی یهود چی مونه اینا بسیار پسین کسا در این علاقه بوده. بس منی افغانستان رفته اینا افغانستان را استحصال کردن قبضه کردن. باز اینا نام خراسان را اینا در بزوری انگریز سلطنت که است اینا که اینجی بریتیش انڈیا بوده دزو چینج کردن نامی خراسان در نامی افغانستان. باز اینا خود افغانم مگن، پఠانم مگن، پشتونم مگن، سه قسم نام
دیگه اینا باز یک اختراع کرد، یک دپای آذره کسا چون که آذره میخواست که بومی نسل ثابت نکنه از اوریجینال سن اف سوایل منی افغانستان ثابت نکنه. اینا تاریخ از پیش خود رقم زد که اینا مو بقایای چنگیز خانه جی اینا هزاره کسا 1000 فوج دسته چنگیز خان بود که اینا ما دمیج مندن دیگه اینا مجتبال مندن. این بالکل غلط است. منی منگولی زبان 1000 لفظ میسته اونا منگن ہوگا صحیح. دیگه از خاطری قدیم تاریخ نگارا که بریزی تحقیق کرده که منه در دوری که کوشانیا که بامیان را اینا از او دور این مردم در اینجا آباد بوده، بلکه چنگیز خان کی جمده موثق تاریخ است که هزارای بامیان اینا قدی چنگیز خان جنگ کرده بوده باقاعده. چنگیز خان در اینجا یک دفعه شکستم داده بوده، بس دویمه دفعه که یک بچه چنگیز خان نام از کوما زیاد افتاده بینی شهر زوحاک و بین بامیان کسی در سلسله کوسته که دوجی یک بچه چنگیز خان دفنه مستی تاریخ داره. دیگه عالی انمی خودی کوشانیا در دور از اونا کسی حوزولا یک قوم بوده در منی بامیان کی زندگی بوده و بامیان بسیار یک از پر عظمت شهر بوده در دور. عالی تقریبا 2400 سال مصدقه اطلاع کی بوتا جور شده و 2300 سال ریزه بوده 2400 500 کټه بوده سه دیگه اینا بسیار کټه اینا بوتا کسه پردا بلیزی او زو بوده اینا د منی کوی ما خودم رفته بودم در 1996 دوتیم بوتار کسه طالبان میدانه کده بود دیگه بسیار یک طرح خواباور بسیار یک طرح عجیب و غریب جای است بامیان دیگه د منی زو مگر توخنی تابال منی زو مغارا گیر گوشه زو بامیان همیشه کسه هزاره نسل زندگی بونه دیگه اینا بودن بودایا بوده از این چیزای بامیان معلوم میشه که اینا بوتار پوجا می‌کرد بودایی بوده از مذهب دیگه. وقتی که اینالی چون که آذرا زیادتر شیعه است بعد از آمد اسلام دیگه اینا زیادتر قدمزو داستانای کربلا و داستانای حضرت علی که اینا بسیار متاثر شدن، تاثیر به اینا شیعه شدن. حالی اگه حمله حیدری کی در بابت حضرت علی که نوشته کرده حمله حیدری بسیار توصیفات بسیار چیزا ایرا هم یک حضرت علی کرده عبدال چیزی حضرت نام زمان علی دیاری کی عبدالرفی محمد رفی هزاره این مساویده زیر هزارجات نوشته مونه بسیار زیاد در شان علی که قصیده و در شعر و شاعری مثل یعنی شاهنامه وری است از اینجا موقعی دبلی خرک است بلی اس بخاری مساویده خود ایران برده در اونجا کی چاپ کرده و موقعی زیادتر قصه و کهانی از رو بدر کرده در میم حمله حیدری کی عالی است یعنی می زمین شکل کسی اینا چاپ کردی محمد رفیع هزاره است کی کتاب نوشته کرده دیگه زو خاطر اینا بعد زو قضیه از عقیدتی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم قضیه اهل بیت بزنا کس شیعه شده دیگه یعنی می قصه است آقای کاظم در بابت تاریخ عذرا اینا به هر حال اینا کی نسل از اینا رال دی ان ای کی تست مشنه ده منی ازرگوره اینا ازی ابو خزریا اما منی ازنا کی ناس طرفای نسلای ترکیه است منی ازنا دی ان ای شی چند فیصد ازی منگول اما ده منی زی دیگه چند فیصد نمی رشین کی ما المانی ازرا اگر موسل کنی نژادن امی بایولوژیکلی بادیز ناره چهره ناره مریض نا مختلف چیمساوز نفرام است سرخ نفرام است ایتر کم سیاچوک آدم است ایتر ترکی شکل منی ازرا پیدا مشنا منگولی شکل مریض نا دیده مشنا دیگه علی خو دوری تر دور است کی آقای کاظم در دنیا یگو نسل خالص نمونده ها بالکل مسافر میکس شدن مسافر شده مسافرت کرده از این ملک دو ملک از این ملک بسیار میکس شده رفتن دیگه بهرحال یک چیزی که مصدقه است یک چیزی که تاریخ ثابت شده است او است که هزاره بومی ترین و کونه ترین نسلی رمزی سرزمین افغانستان و بامیان است که اینا در اینجا آباد بودن دیگه و تبالا نمونه آباد است در منیمزو مغاره در منیمزو بامیان در گیرگوشا از اینجا قندار بوده علاقه از رگو منیزنا شاجوی و غزنی و بسیار علاقه که در دوری 1893 کی پشتونا حمله کرد قدی بریټیش فوج در قزره توپایی انگریز و تفنگای انگریز دیگه اینا را اکثر علاقه رزگیری ازرا گرفتن قندار را گرفتن لشکرگاه را گرفتن اینا منی هرات و تابالم که زیری عطاب است ازرا زمین علینا خب پس پشت رفت اینا در کوادر و زندگی
دیگه یعنی می قصه آقای کاظم من آزرا کستا جاوید صاحب یک طایفه است پشی ها بالکل پشی کستا مگا کی موز نسلی چنگیز خان است ممکنه تو نه منی زی علی منی ازرا یک کتا نسل سا بنامی سید مو یک طایفه داری سید اینالی نام خو ظاهر از او طرف هم نه علی یک شامل است یک نسل مو داری مگا ایناز برادرای پشتونه میتونم شیشینده ایگو مصدقه اطلاعی بارال پشی خود را کلیم منن کی مو از نسل چنگیز خان است منگولیا منگول دیگه علی خو این طرح کی نسل ثابت کدو کار مشکل نه من آقای کاظم دی ان ای टेस्ट कि इंसान डीएनए टेस्ट करना मालूम मुश्किल मनी चंद परसेंट मंगोल है चंद परसेंट रूरी है चंद परसेंट द डीएनए टेस्ट तमाम चीज़ मालूम मुश्किल लेकिन मो की सेल मुने नसीम साहब की जापानिया मलेशिया तुर्की कैसा और चीन ठीक है ना ताइवान इगना शक्लाइश दबने आजरा कैसा ना बिसार मिलेगा د دنیا می چند نسل چند شکل نه آقای کاظم اینالی مثل منی مشرق کی مو سیل کنی است چین و ژاپن و کوریا و ای طرف ار مووینگ نه تمام تا ویست اندیز بالنا طرف یک علاقه کی و زلاسکا بالنا طرف رشیا کی مو صحیح اینا تمام یک فیس است یک شکل خو دویم شکل یعنی چی ما آریان زما کی ایرانی است پشتون ما دیگه ما اینا سیمنر سرخ پوستا یک زرد پوستا یک آریان است سرخ پوستا و سیاه پوستا صحیح افریقا یعنی چهار نسل است دمنی انسانا صحیح وسير قسم رسم الخط است کی دمنی مشرقه بز میدل ایست است د مغرب است کینی یک فارسی و عربی و غیره یک چین و ژاپن نی کوریا و دیگه بزه کینی ای بی سی دی رومن کی مو تقریبا سه چهار قسم رسم الخط و سه چهار قسم چهره است د دنیا دیگه علاوه است دیگه دیگه اور ایران منی زرد پوستا اینا منی زی کیټګری ازرا مگر منی ازرا زرد پوستا معلوم مشنا دیگه ترکم معلوم مشنا بابی ما خدا بیامرز بود چهرهش ترک چهره بود خب چی ماش کم سبز بود دیگه بینیش بلند بود صحیح اصلا منی ازرا ترکی تو میگنی ترک نسل معلوم مشنا آریان معلوم مشنا ایتر یه بعض ازرگوی کی سیاه کلر داره ये जम्मू द टीवी स्टेशन आजरा मादा गुलामली गुलकार की गुतिया आपात गुती माजरा गुफ्ता गुतो आजरे सिया वो इराज गवनी आजरा सिया अवस्था ली गई दमचम दकान कोयला कारमकत एक नफर सिया बदक आजरे सिया अवज नाम सिया मशहूर बदी नाम शिर न मिगरुम कि नाराज नशना बलियज मार जाना दायर नकना खो कि शुमो नाम अजमर शर गिरफ्तेन बहरहाल मैंने आजरम कैसे मा दिदोम की सियाचेरम ज्यादा است ان بینی بیلنده بس بینی پچگا بس چیمای ریزم داره چیمای کتم داره دیگه اینمی تاریخ ازرا نسل شناسی ازرا اینمی ترخیصی میکس دیگه شده تمام تقریبا از ترک از منگول یا منی دی ان ای شی اینا دوستایی کی د امریکا دوستای مو واسه لیاقت شریفیه دیگه انوالای مو کینا د اونجا اویلیبل دی ان ای ټیسټ مشنا کینا ټیسټ کړه منی زی پرسنټیج مغولو ترک است بلکه از رشین چیشی هم دمنی ازنا جی یه موضوع خزر کی مگه خزرا اونم معلوم مشنا کی واقعی منی زی است خوب دیگه اینمی قصه دیگه بچه چنگیز خان هم خو از چیز د چاینا میگنا بودن نه ایگنا فتح کده بود ده اونجا بسیار دیر مندن اینا تروسم ده بودینا ترشیه را اینا فتح کده بودن حال پیوتن رم مگه اینی منگول نسل پیوتن رشیا کستا منی رشیا منی ایران منی اینا خوب بسیار از این طرف تا یورپ تا روس رسید اینا زیر نگینی چنگیز خان بود زیر نگینی چنگیز خان بود منی ازنا سالها حکومت کردن 7 سال 50 سال 80 سال بچه ازنا دیگه منی رشیا کستا روس بسیار منگول هست که اونا علی میکس شده این طرف چی جور شده رشن معلوم شده رشن معلوم شده اصلا منیشی همو دی این ای منگول منی ازنا بالکل هست منی یوروپی ممالک هست منی ترک هست منی عربا هست منی پرشین هست منی ایران رم فتح کد دوسری دفعه فتح کد چنگیز خان این جو کمرانی مکرده اینا منی ایران کمرانی کرده اینا دیگه ظاهر اون نسلایش خموجی منده دیگه بزو میکس شده رفته حالی که مو مغول یک کتا طایفه است در منی پنجاب جی مغول ایران مغول زیاد منی پنجاب کست تو گور تمام شی امی مغول بادشاہ خود یک دور کست اینا دور شی بود نه مغول بادشاه جهانگیر وغیره کست نه اکبر بادشاه اینا تمام مغول گفته میشه 600 سال حکومت کردن منی چی زیاد دوم صدی یعنی که ما
तातार अमीर तैमूर जी वक्त की ना हिंदुस्तान फतह कदू तैमूर लंग की मुगा तातारी बुदन जी जी तुर्का इस तरफ जी इसी तरफ काजाकिस्तान और तुर्क वगैरह सही सही लेकिन आमाद उन था कि ब्रिटिश बरतानिया नामा दिगत सल्तनत मुगलाबुत आखिरी बादशाह बर सगीर पाक व हिंद हाँ चीज़ें आखिरी बादशाह इसी बहादुर शाह जफर बेचारा از بادشاهی کدو منده بود شاعری مایری میکرد کفتربازی میکرد شطرنج بازی میکرد دیگه اون نماد و انگریزا بریتیش ایست انڈیا کمپانی ختم بود دیگه اینا بزونه گرفتن ریتایر کردی رو سلطنت خود برطانیه آغاز کرد یک تاریخ دیگه که یک شعر بهادر شاه ظفر مشهور شده بود بادشاه بهادر شاه ظفر कि ए बादशाह जफर तू कितना बदनसीब है तुझे 2 गज जमीन भी ना मिल सकी ठीक है ना بسیار مشهور شعر زی خوب غزل نه بالکل بسیار غزل ان شاء الله د تایزی ما غزل پیدا کړه تایزی ویډیو ما اور لینک شم میدم بخیر صحیح بسیار تر گیریا والا غزل می کی 2 गज زمین بھی 2 गज زمین भी ना मिल सकी आखिरी चीज और गुण रही मन रिटायर होना चाहिए जी जी मुगल बादशाह د لاهور کې څه شاهي قلعه است بسیار شاهي قلعه بادشاهی مغول است मुगला मने इंडिया का तहजीब तमद्दुन रा आगाज से मुगला कर पेश हुई हिंदुस्तानी आईना बड़े पत्ता नान मुखोर शाशी गौर मुखोर ची मकदीन जी कमात फन मौसीकी व थिएटर व ड्रामा व बर्तन इस्तेमाल कदूर आतामी मने मौसीकी की तबला इजाद कर सतार इजाद कर राग रे इजाद कर दी बुदक अमीर खसरो खुद जी मैंने किताब को मगा शायर हजारे लाची नस जी जी खुद अमीर खसरो वाले दपेशी امو کدام کلان پیر است مویدون چشتی خالم که موی دموی مزار زو کس قبر زیم است صحیح امیر خسرو جی جی خسرو منی تاریخی منی تمدن منی موسیقی فن موسیقی هندوستان بابای موسیقی جی خسرو اعظم جی جی دیم ازرا بوده ازرای لاچین بوده صحیح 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 بسیار مهربانی شما نسیم صاحب جور باش ما یک ویدیو تیار کرده بودم از شاهی قلعه لاهور که از مغول بادشاه بود نه ما برای زو باقاعده یک گاید گرفتم درباره کنج جای ازو که استن از گاید ما انفارمیشن گرفتم که لیکن او ریسپانس ملاو نشد بله زو ویدیو که شاهی قلعه لاهور ما جور کردم که بادشاه چی رنگ زندگی مکدن اینجی ठीक है ना आस्था मनी चैनल शो आस्था बस इंशाल्लाह लिंक जरूर पैदा कर देंगे आस्था कि सर्च करने शुमो और चीज़ें शाही किले लाहौर कैसा और शीश महल रम कैसा ना जहांगीर का मकबरा उरम मान दख्तोम من लाहौर अस्ता दिगा सर मेहरबानी सर बिसार मुफीद मालूमात इंफॉर्मेशन कैसा और चैनल अजमो मुहतरम इंफॉर्मेटिव अस्ता दिगा मर्दम मुस्तफीद मुशा चीज़ें शुमो मालूमात शुमो सर बिसार मेहरबानी थैंक यू सर